سلام عرض میکنم خدمت همه شما عزیزان. در خدمتتون هستم با آموزش بافت یک مدل کیف با نخ مکرمه کتان. یک پترن خیلی قشنگ و جالب بهتون توی این آموزش یاد میدم و شما با یادگیری این پترن میتونید کیف رو توی هر سایزی که مد نظرتون هست ببافین. میتونید این دو قسمت رو حذف کنید و فقط این قسمت کیف رو داشته باشین. اینا کاملا سلیقه‌ایه. اندازه کیف ها مثلا کیف پول، کیف دوشی و کیف های سایز متوسط و بزرگ رو تعداد زنجیره ها رو توی دیسکریپشن براتون مینویسم. این کیف رو من روی کفی آماده بافت زدم. شما میتونید مثل من روی کفی آماده بافت بزنید یا با تعداد زنجیره هایی که بهتون میگم هر اندازه کیفی که مد نظرتون هست رو میتونید ببافید. لوازمی که برای بافت این کیف ما نیاز داریم. اگر بخواید که روی کفی آماده بافت بزنید، یک کفی چرم نیاز داریم که حالا میتونید طرحش رو مستطیل یا بیضی انتخاب کنید. احتیاج داریم به نخ. شما این کار قشنگ رو با نخ رافیا هم میتونید ببافین که نکاتش رو توی آموزش گفتم. و احتیاج داریم به یک بند چرم. اگر هم بند چرم تهیه نکردید میتونید از خود بافت از اینجایی که آموزش دادم دونه بگیرید، پای کوتاه رفت و برگشت ببافین تا اندازه مورد نظرتون تا کلا کیفتون طرح و حالت بافت رو داشته باشه. احتیاج داریم به آستر که من از پارچه تترون استفاده کردم و یک دونه زیپ. حالا میتونید زیپ دنده فلزی یا از این زیپ های متری استفاده کنید. اینا لوازمی است که ما برای بافت این کیف نیاز داریم و قلاب که باید متناسب با سایز نخ و دست بافت خودتون باشه. این کیف رو من با مکرمه کتان بافتم، مکرمه کتان 2 سوزنه و مقدار نخی هم که استفاده کردم 2 کلاف گرفتم. 1 کلاف کامل استفاده شد، 1 کلاف نصفش استفاده شد. برای شروع بافت ما کار رو از قسمت گوشه کفی شروع میکنیم. این قسمت که حالت چرم داره باید سمت خودتون قرار بگیره. قلاب رو وارد یکی از این سوراخ‌ها که از سمت گوشه کار هست، قلاب رو وارد این سوراخ میکنیم. ببینید نخ رو جلوی قلابمون گیر میدیم و از داخل این خونه این رو رد میکنیم. بهتره که قبلش سوراخ‌های کفی رو پاک کنین با دستمال که سیاهی پس نده، مخصوصا اگر رنگ نختون روشنه و نختون رو خراب میکنه. خب من یه پایه اینجا بافتم، میام خونه بعدی جفت میبافم، یعنی 2 تا پایه کوتاه کنار هم، 1 و 2. ببینید این نخ شروع از اینجا این رو هم همزمان با این پایه ها دارم میبافم. بعدی رو تک میبافم، یعنی میام داخل سوراخ بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافم. بعدی رو جفت میبافم، یعنی 2 تا پایه کنار هم. چون کفی من فاصله سوراخ‌هاش کمه، من به این صورت بافت میزنم، یعنی یکی در میون افزایش میدم. بعضی از کفی‌ها هستن که خب من روش بافت هم زدم، فاصله هاش بیشتره. شما داخل هر سوراخ 2 تا پایه کنار هم میبافین. اگر کفی مستطیل دارین استفاده میکنین، کفی مستطیل 4 تا گوشه داره، اون پایه هایی که مربوط به قسمت گوشه کار هست رو 3 تا میبافین، مابقی 2 تا. اگر فاصلش مثل این کم هست یکی در میون، قسمت های گوشه 3 تا. اگر کفی بیضی استفاده میکنید که خب فاصله هاش بیشتره، داخل هر خونه 2 تا کنار هم بافت میزنید. خب ما این رج رو به این صورت کامل میکنیم، یعنی بعدی رو تکی میبافم، بعدی جفت، یه دونه تک یه دونه جفت تا برسم به اینجا. خب من رج اول رو تکمیل کردم، به این صورت بافت زدم، رسیدم به سر رج. به اینجا که رسیدین ببینید اولین پایه ما اینجا هست. میام این یه رشته نخ قلابم رو میبرم زیر این یه رشته، نخ اصلی رو از اینجا عبور میدم. نخی که جلوی قلاب هست از داخل نخی که روی قلاب هست باید رد بشه، یعنی همون پایه بست. خب این میشه رج اول ما. حالا من اینجا سایز قلابم رو تغییر میدم چون میخوام بافتم حالت لخت و شلی داشته باشه. میام با قلاب شماره 4 بافت میزنم. اگر با رافیا میبافین با شماره 4.5 یا 5 ببافین، چون این مدل هرچی لخت تر باشه قشنگ تر میشه. خب برای بافت مدل، چون من روی کفی آماده دارم بافت میزنم، باید 1 رج پایه کوتاه ببافم، رج بعد مدل رو ببافم. ببینید برای بافت پایه کوتاه اولین پایه ما اینجا بوده که خب ما آمدیم با پایه بست اتصال دادیم. میایم از پایه بعدیش قلاب رو زیر این 2 تا گندمی میبرم و بافت پایه کوتاه میزنم.
روی هر پایه یه دونه. دقت کنید که قلاب حتما زیر این دوتا نخ باید بره و بافته بشه. من یک رج پایه کوتاه بافتم و تکمیل شده. ببینید اینجا پایه بست ما بوده، یعنی پایه‌ای که اومدیم به این رشته نخ اتصال دادیم از رج قبل. میام روی این رو هم یه دونه پایه کوتاه میبافم. این پایه نسبت به بقیه یه کمی سفت‌تر هست. حالا برای بافت مدل دقت کنید، اگر شما کفی رو بافتین دورگیری هم انجام دادین، این دورگیری میشه همین پایه کوتاهی که الان من بافتم. شما دورگیری رو انجام میدین، حالا دیگه از اینجا با من باید پیش بریم. برای بافت مدل ببینید من این آخرین پایه‌ای هست که زدم. میام این نخ و پایه بعدی این دوتا رو میگیرم و میبافم. به چه صورت؟ ببینید این رشته نخ و میام یه خونه جلوتر از این پایه دو رشته نخ. اولی یه رشته نخ بود، بعدی دوتا، یعنی قلاب زیر دوتا گندمی میره. حالا نخ اصلیم رو از اینجا عبور میدم. ببینید 3 تا رشته نخ روی قلاب دارم که به صورت همزمان با نخ اصلی باید یکی بشن. سعی کنید که شل ببافید. 1 2 3. الان باز میام از این 3 تا پایه‌ای که بافتم این رشته نخ یه خونه جلوتر این دوتا رو میگیرم و میبافم. ببینید این یه رشته نخ، میام یه خونه جلوتر قلاب رو زیر دوتا گندمی میبرم، نخ رو از زیر این دوتا رد میکنم. حالا 3 رشته نخ روی قلابم رو با نخ اصلی به صورت همزمان ببینید یکی میکنم به این صورت. الان 3 تا نخ دارم، 1 2 3. این یه رشته نخ، میام یه خونه جلوتر قلاب رو زیر این دوتا گندمی میبرم و میبافم. ببینید یه رشته، میام یه خونه جلوتر، 2 تا رشته نخ یا همون گندمیامون، نخ رو از این زیر عبور میدم. حالا 3 تا نخ روی قلاب به صورت همزمان با نخ اصلی یکی میشه به این صورت. دوباره میام این یه رشته نخ، خونه بعدی قلاب رو زیر دوتا گندمی میبرم و 3 تا نخ روی قلاب یکی میشه. ببینید بافت ما یه حالت کجی به خودش میگیره. یک بار دیگه من تکرار میکنم. این رشته نخ، یعنی از این پایه آخری که ما بافتیم 3 تا رشته نخ داریم، از زیر قلاب 3 تا رو حساب میکنیم. 1 2 3. میام این سومی و پایه بعدی هم حتما باید قلاب زیر دوتا نخ بره، زیر دوتا گندمیا. حالا نخ اصلی رو از زیر دوتا گندمی رد میکنم، 3 تایی که روی قلاب هست رو یک دفعه یکی میکنم. سعی کنین دستتون رو شل بگیرین که بافتتون جمع نشه. این میشه رج اول بافت ما به این صورت. خب من رج اول رو تکمیل کردم. ببینید بافت به این صورت در میاد. بافت ما دیگه از این رج که تکمیل میشه و رج‌های بعد اتصال نداره. ما به صورت دوربافی باید بافت بزنیم. ببینید اینجا سر رج من هست که ابتدای بافت داخل سوراخ یه دونه پایه تکی بافته بودم. خب دیگه نمیام به اینجا اتصال بدم، همین مدل رو دوربافی تکرار میکنم. ببینید میام این نخ سوم و پایه بعدی که اولین پایه من از رج قبل هست، این دوتا رو میگیرم، نخ رو از اینجا عبور میدم. حالا هر 3 تا رو یکی میکنم. دوباره این یه رشته نخ، میام خونه بعدی قلاب زیر دوتا گندمیا میره، هر 3 تا یکی میشه. ببینید سایز قلاب خیلی مهمه. گفتم یه سایز بزرگتر باید بردارین و دستتون رو هم در حین بافت یک مقدار شلتر بگیرین، چون مدل طوری هستش که کلا جمع میشه. اگر سایز قلاب کوچیک باشه یا شما هم سفت ببافین، بافتتون قشنگ در نمیاد. پس این دوتا نکته رو حتما مد نظر قرار بدین. من دارم تکرار رج قبل رو میبافم، یعنی این 3 تا خونه‌ای که یکی کردم، این یه رشته نخ و پایه بعدی. دقت کنید پایه بعدی، الان پایه بافت زده اینجا مشخصه. میام یه خونه جلوتر قلابم رو زیر این دوتا میبرم، نخ رو از اینجا عبور میدم. حالا هر 3 تا نخ قلاب یکی میشه. دوباره این یه رشته نخ، پایه بعدی. دقت کنید اینجا نیست، یه خونه جلوتر قلاب زیر دوتا گندمی میره، نخ رو از زیر این دوتا عبور میدم. وقتی نخ رو عبور دادین یک مقدار نخ رو بکشین، این نخ یک مقدار آزادتر باشه. حالا هر 3 تا یکی میشه. این میشه رج دوم و تکرار رج‌های بعد، یعنی کل بافت کیف ما بدنش به این صورت هست. من یه رج رو هم تکمیل کنم. به سر رج که رسیدم براتون توضیح میدم. ببینید بافت ما یه حالت کج و اوریبی به خودش میگیره.
عزیزان دقت کنید، یه نکته رو اینجا من بهتون بگم. زمانی که شما این یه رشته نخ و پایه بعدی رو میخوایم بافت بزنین، دوتا رو از سمت زیر یه رشته نخ دیگه هم ما داریم، میبینید این رو نباید ببافین چون کیفتون نافرم میشه، قشنگ در نمیاد مدلش. حتما فقط این دوتا رو باید بافت بزنین. ببینید این یه رشته نخ و این دوتا، زمانی که شما میخواین دوتا رو ببافین شاید ناخواسته این یه رشته نخ هم بیاد توی قلاب. دقت کنید که نباید 3 تا نخ از اینجا زیر قلاب داشته باشین روی قلاب، خب فقط دوتا، این دوتا رو باید بافت بزنین. این نکته رو حتما مد نظر قرار بدین. خب من این رج رو هم تکمیل کردم، میرم سراغ رج سوم که دقیق تکرار رج قبل هست. یک بار دیگه من ابتدای رج رو براتون بگم. ببینید آخرین پایه‌ای که همیشه میبافین 3 تا نخ دارین، نخ سوم و پایه بعدی. 2 تا گندمی رو میگیرین، نخ رو از اینجا عبور میدین. حالا هر 3 نخ روی قلاب به صورت همزمان باید یکی بشن. اینجا هم که گفتم دقت کنید حتما 2 رشته نخ باید روی قلاب قرار بگیره. از سمت داخل که نگاه میکنید ببینید 3 تا نخ ما میبینیم، شاید اشتباهی. خب بیاین 3 رشته نخ رو بگیرین، 1 2 یکی هم زیرش هست. ببینید 1 2 یکی دقیق این زیر هست، این نباید بافته بشه، جزء بافت نیست. یعنی یه رشته نخ از اینجا از پایه بعدی 2 تا، حالا هر 3 تا یکی میشه. این میشه کل بافت بدنه کیف ما. حالا ما این رو میبافیم تا بریم به ادامه بافت برسیم. ببینید مدل حالت کج و اوریبی به خودش میگیره و یک مدل خیلی قشنگی هم هست. این هم داخل کیفه. ازتون ممنونم عزیزان که تا اینجا با من همراه بودین. اگر از نحوه آموزش و مدلی که بهتون آموزش دادم خوشتون اومد و راضی بودین، ممنون میشم که این پست رو لایک کنید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشتری که در پیش رو داریم حتما سابسکرایب کنید. من الان بلندای کیفم رو تا اون اندازه‌ای که مورد نظرم بوده بافتم. ببینید قد کیف من از قسمت کفی که دیگه مدل رو شروع کردم 21 سانته. این سلیقه حالا دوست داشته باشید میتونید کار رو بلندتر هم ببافید. خب الان آخرین رجی که من میبافم، دقت کنید میام اینجا نخم رو قیچی میکنم از این قسمت. نکن دو طرف باف رو روی هم قرار بدین. الان من باید یه پایه ببافم دوباره چون کار هنوز به قسمت گوشه، یعنی این خونه اون خونه نرسیده. خب من یه پایه دیگر رو میبافم. خب این الان خوبه. حالا میام اینجا نخم رو قیچی میکنم، اون رو از داخل بافت آزاد میکنم. ببینید یه خونه میام جلوتر از آخرین پایه‌ای که بافتم، از سمت داخل کیف قلاب رو وارد رشته میکنم، رشته نخ میکنم و نخم رو میکشم به سمت پایین کار، یعنی داخل کیف. حالا اینجا ما باید یه تقسیم بندی برای قسمت بالای کیفمون انجام بدیم. خب میایم قسمت طول کیفمون رو اندازه میزنیم. ببینید الان قسمت طول کیف من 30 سانته. من این رو میام به 3 تا قسمت 10 تایی تقسیم میکنم. یه 10 تای وسط برای درب کیف هست، یه 10 تای وسط برای این طرف رفت و برگشت میبافم، یه 10 تا برای این طرف به صورت رفت و برگشت. میام یه مارکر روش قرار میدم. ببینید 10 سانت رو مشخص میکنم. الان خونه 10 سانت من این پایه میشه. میام این و دقیق از سمت روبرو این نخ رو میگیرم. از این طرف هم میام 10 سانت رو مشخص میکنم. ببینید این خونه و دقیق از سمت روبرو این خونه رو میگیرم. حالا میام از سمت پشتم دوباره یه اندازه میزنم که ببینم از این طرف هم کارم همه 10 سانت شده یا نه. این 10 سانت، این 10 سانت الان کمه، یعنی باید بیام یه خونه این ورتر. خب این رو باز میکنم، دوباره اندازه میزنم. اینم 10 سانت، اینم 10 سانت. الان درست شده. شما باید طول کارتون رو اندازه بزنین. خب این رو تقسیم بر 3 کنین. اگر حالا یه عددی به دست اومد که نتونستین دقیق تقسیم بر 3 در بیارین، دیگه خودتون کم و زیادش کنین. مثلا قسمت درب رو به عنوان مثال دارم میگم، مثلا اگر 32 سانت شده قسمت درب رو 12 سانت در نظر بگیرین، این دو طرف رو حالا کمتر در نظر بگیرین. دیگه این خودتون با توجه به بافتتون باید در بیارین. خب
از اینجا که مارکر قرار دادیم، ببینید از این خونه‌ای که ما مارکر روش قرار دادیم، من مارکر رو خارج میکنم از داخل این خونه، ولی از سمت روبرو میذارم بمونه. ببینید این خونه بوده. خب قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرم، نخم رو میارم جلوی قلاب گیر میدم و از زیر این 2 تا رد میکنم. اینجا 2 تا پایه میبافم، 1 2. میام مثل قبل مدل رو تکرار میکنم. اولین زنجیره رها میشه، میام از روی زنجیره دوم این و 2 تا پایه بعدی رو میگیرم. نخ اضافه رو هم میارم توی بافت. حالا هر 3 تا رو یکی میکنم، یعنی دارم دوباره مدل بدنه کیف رو میخوام تکرار کنم، ولی تا این قسمتی که از سمت زیر مارکر زدم، یعنی دیگه کامل دوربافی نمیخوام ببافم. دوباره میام یه رشته نخ از اینجا، میام خونه بعدی 2 تا رشته نخ رو کامل میگیرم و هر 3 تا رو در نهایت یکی میکنم. تکرار همون بدنه کیف هست. خب این قسمت ها رو من میبافم تا برسم به خونه‌ای که روش مارکر قرار دادم. ببینیم الان رسیدم به این قسمت از بافت که کلا گوشه مدل بدنه کیف بود و نخم رو قطع کرده بودم. اینجا به این قسمت که رسیدین نکنید اینجا یه رشته نخ رو از اینجا میگیریم. الان پایه‌ای که باید بافته بشه همین خونه‌ای هستش که ما نخ رو از سمت داخل به سمت داخل کیف کشیدیم. پس میایم اینجا این رو هم میگیریم و مدل رو دوباره میبافیم. دوباره یه رشته نخ از اینجا، یه رشته 2 تا رشته نخ از خونه بعدی. این نخی که قیچی شده رو هم همزمان میارم توی بافت، یعنی روی بافتم نگه میدارم، همزمان با پایه‌هایی که دارم این مدل رو میبافم این رو هم میبافم، که هم کارم سفت میشه این قسمتی که نخ رو قیچی کردم، هم دیگه نخ اضافه‌ای توی بافتم ندارم. ببینید از سمت داخل هم مشخص نمیشه. خب من رسیدم به این خونه‌ای که الان مارکر هست، یعنی باید مارکر رو خارج کنم و یک پایه هم از اینجا ببافم. این میشه رج اول. برای اینکه مدل ما به هم نریزه، یعنی قسمت بالایی که میخوایم ببافیم با بدن یک مدل در بیاد، ما باید نخ رو قطع کنیم، دوباره از اینجا وصل کنیم و یک رج دیگه تا اینجا ببافیم. خب من اینجا نخم رو کات میکنم، از داخل بافت آزاد میکنم که کارم شکافته نشه. دوباره کار رو میچرخونم از اینجا دیگه مارکر لازم نیست. ببینید اولین پایه ما اینجا هست. من قلابم رو زیر 2 تا گندمی میبرم، نخ رو جلوی قلاب گیر میدم و از اینجا نخم رو وصل میکنم، یک زنجیره یا پایه از اینجا میبافم. حالا برای بافت مدل دقت کنید، یک زنجیره دیگه میزنم، 2 تا میام اولین رشته نخ از اینجا میگیرم، بعد این و این، چون میخوام کارم یک کوچولو کاهش پیدا کنه و بافت به سمت کناره یک کیف متمایل بشه. پس میام این پایه و پایه بعدیش رو میگیرم. ما توی بافت معمولی فقط پایه بعدی رو میبافتیم. الان نگاه کنید این میشه اولی، این هم میشه دومی. حالا 4 تا رشته نخ روی قلاب دارم که هر 4 تا رو یه دفعه یکی میکنم. حالا میام اینجا ببین از این 4 رشته نخ 1 2 3 4 تایی که دارم، این 4می رو میگیرم، حالا با پایه بعدی میبافم. یعنی فقط ما زمانی که نخ رو از اینجا وصل میکنیم برای اینکه بافتمان ببین حالت گوشه دار و کج بره به سمت بالا، میایم اولین رشته نخ با 2 تای بعدی رو میبافیم، مابقی مثل همین قسمت ها بافته میشه، یعنی یه رشته نخ از اینجا و پایه بعدی، یه رشته نخ از اینجا و پایه بعدی. خب این قسمت ها رو من میبافم تا برسم به 2 تا پایه باقی مونده از انتهای کار. ببینید مدل این قسمت ها یک شکل در میاد. من این قسمت ها رو بافتم تا 2 تا پایه آخر. 2 تا پایه آخر هم مثل پایه اول 2 تای آخر باید یکی بشه. یه رشته نخ از اینجا، بعد این، بعد هم آخری این نخی که قطع شده رو نگه دارین. حالا هر 4 تا رشته نخ رو یک دفعه یکی کنین. دوباره اینجا نخ رو قیچی میکنیم. بعد این نخ رو خیلی بلند نگیرید، نخ رو یه ذره کوتاه‌تر در نظر بگیرید که در انتها بهتون بگم به چه صورتی باید داخل کار مخفی بشه. دوباره کار رو میچرخونیم. ببینید از اولین پایه‌مون که اینجا هست قلاب رو وارد بافت میکنیم، 2 تا زنجیره، اولین زنجیره بافت یعنی اینجاست، یعنی زنجیره دوم رها میشه، میایم از روی اولی این رو و 2 تا پایه بعدی رو همزمان میاریم روی قلاب، این یک
این دو الان 4 تا رشته نخ روی قلاب هست که یه دفعه یکی میشه. حالا ادامه بافت مثل همین قسمت حالت معمولی که میبافتیم، یه رشته نخ از اینجا و پایه بعدیش، یه رشته نخ از اینجا و پایه بعدیش. یعنی ما میخوایم کار رو الان ببینید داره کج بافته میشه. برای اینکه به این حالت بافتمون در بیاد میایم 2 تا پایه اول و 2 تا پایه آخر رو یکی میکنیم. خب این قسمت ها رو من میبافم تا برسم به 2 تا پایه آخرم. ببینید من رسیدم دوباره به 2 تا پایه آخر. این نخ که قیچی کردین رو با دست نگه دارین یه ذره بافتتون بازتر بشه. این پایه و 2 تا پایه آخر رو یه دفعه یکی میکنیم. این اولی، این دومی. الان 4 تا رشته نخ روی قلاب داریم که به صورت همزمان یه دفعه یکی میکنیم. دوباره نخ رو قیچی میکنیم، از داخل بافت این رو آزاد میکنیم، کار رو میچرخونیم، دوباره از اینجا شروع میکنیم. اولین پایه ما اینجا هست. قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرم، نخم رو میارم داخل بافت. برای شروع کار 2 تا زنجیره لازمه که بزنیم. زنجیره دوم رها میشه، میام زنجیره اول و 2 تا خونه بعدی رو به صورت همزمان میارم روی قلاب. 1 2 4 تا رشته نخ روی قلاب هست. یعنی زمانی که ما این کار رو میبافیم از ابتدا و انتها 4 تا رشته نخ روی قلاب هست، مابقی 3 تا. هر 4 تا رو یه دفعه یکی میکنم. حالا میام این یه رشته نخ و پایه بعدیش رو میگیرم و میبافم تا دوباره برسم به 2 تای آخر. الان ببینید اینجا 3 تا رشته نخ روی قلاب هست. بافتم از این قسمت حالت کج داره به خودش میگیره. ببینید به این حالت قرار میگیره این قسمت. اینجا که دیگه در به کیف هست، این یک طرف هم باید مثل همینجا بافته بشه. حالا بهتون میگم به چه صورتی. من رسیدم به رج، یعنی انتهای رج. میام این یه رشته نخ و 2 تای آخر رو با هم میگیرم. این اولی، این دومی. حالا همه رو یه دفعه یکی میکنم. دوباره اینجا نخم رو قیچی میکنم، از داخل بافت این رو آزاد میکنم. دوباره کار رو از اینجا شروع میکنم. کلا این قسمت به این حالت بافته میشه. حالا این رو تا مثلا اندازه‌ای میتونیم ببافیم که از این قسمت مثلا کامل این پایه ها بافته بشه. از قسمت آخر یه چیزی حدود 2 4 6 مثلا 8 تا پایه براتون باقی بمونه. دیگه سلیقه‌ای. اگر هم دوست دارین کلا میتونید در همین اندازه بافت رو نگه دارین، یا حالا کمتر یا بیشتر، ولی مدل بافت به همین صورته. چون نکنید این قسمت دقیق مثل حالت بدنه یک کیف بافته میشه. حالا من تا اون اندازه‌ای که مورد نظرم هست ببافم تا ادامه بافت رو بهتون بگم. خب من این قسمت بالا رو بافتم. ببینید از این طرف و این طرف بافت حالت کج و اوریبی به خودش میگیره و تعداد پایه هایی که از این قسمت بالا دارم 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا پایه هست. دیگه نخم رو قیچی کردم، نمیخوام از این اندازه کوچیک‌تر ببافم. حالا برای این طرف کار رو میچرخونم از این قسمتی که نخهای اضافه داریم، از اینجا که مارکر روی بافت قرار دادیم، از اینجا مارکر رو خارج میکنم ولی از این طرف بمونه که بدونم کدوم خونه هست. دوباره قلاب رو زیر 2 رشته نخ میبرم، نخم رو جلوی قلاب گیر میدم و از زیر این دوتا رد میکنم. دقیق قرینه این طرف رو باید از این طرف هم ببافم. شروع کار با 2 تا زنجیر است. زنجیر دوم رها میشه، میام از اینجا. ببینید رج اول کامل بافته میشه، بعد رج بعد کاهش داریم. یعنی این اولین خونه، این دومین خونه. الان 3 تا رشته نخ روی قلاب هست که یکی میشه. از رج بعد که کاهش داریم میایم اولین یعنی 2 تا زنجیره که میزنیم دومین زنجیره و 2 تا خونه بعدی رو میگیریم و با هم یکی میکنیم. دوباره این پایه و پایه بعدی، یعنی رج اول کامل بافته میشه. از 2 قسمتی که مارکر گذاشتیم رج بعد که کاهش میدیم به این صورت بافته میشه. حالا بهتون میگم باز. خب این قسمت ها رو من ببافم. خب من رسیدم به آخرین خونه. این یه رشته نخ و خونه‌ای که مارکر هست، مارکر رو خارج میکنم، این رو میگیرم و میبافم. اینجا نخ قیچی میشه، از داخل بافت آزاد میشه. دوباره میایم از اینجا کار رو شروع میکنیم. قلاب رو زیر اولین پایه میبریم، زیر 2 تا گندمی. نخ رو وارد بافت میکنیم، 2 تا زنجیره میزنیم، 1 2. ببینید زنجیره دوم یعنی این رها میشه، میایم از اینجا یه پایه از اینجا میگیریم. میخوایم کار رو کاهش بدیم و 2 تا پایه بعدی رو میگیریم. این 1 این 2. الان 4 تا رشته نخ روی قلاب هست که یکی میشه. یک پایه از اینجا و پایه بعدی. این نخ اضافه رو هم همیشه بیارین توی بافت. ببینید من همزمان با پایه هایی که دارم میبافم نخ رو هم میبافم، هم کارم سفت میشه، هم اصلا توی بافت مشخص نمیشه. من از سمت پشت کار بهتون نشون بدم. ببینید هیچ نخ اضافه‌ای توی بافت مشخص نمیشه. اینجاها رو میبافم تا برسم به 2 تا پایه آخر. خب رسیدیم به 2 تا پایه باقی مونده از قسمت آخر.
میام این رشته و این دوتا رو با هم میگیرم، این یک، این نخ که قطع شده رو با دست نگه دارین، این دو. حالا 4 تا رشته نخ روی قلاب رو همزمان یکی میکنم. دوباره نخ از اینجا کات میشه، از داخل بافت آزاد میشه و دوباره کار رو از اینجا شروع میکنیم. دقیق مثل اینجا میبافیم تا تعداد پایه ها مثل اینجا به 9 تا پایه برسه. خب خانمای گل و دوست داشتنی و همراهان عزیز، من 2 قسمت رو بافتم. ببینید اینجا دیگه برای بند کیف ما هست. حالا ما باید یک رج پایه کوتاه از دور تا دور بافتمون بزنیم که هم کار تمیزتر بشه، هم این نخایی که قیچی کردیم توی بافت پنهان بشه. کیف رو به این حالت روبروی خودتون قرار میدین. از اینجا که بافت تمیز داریم، یعنی بدون نخهای اضافه، کار رو از همینجا ما شروع میکنیم. ببینید از این قسمتی که ما 10 سانت جدا کردیم برای درب کیف، از اینجا قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرم، نخ رو جلوی قلاب گیر میدم و از داخل این خونه این رو رد میکنم. یک پایه از همینجا میبافم. حالا شروع میکنم از این قسمت ها پایه میگیرم و به صورت پایه کوتاه معمولی بافت میزنم. ببینید به این صورت. سعی کنید حالا پایه ها خیلی فشرده یا نزدیک به هم نباشه، چون کارتون چین میخوره. اگر هم خیلی فاصله زیاد باشه کارتون جمع میشه. این رو در حین بافت خودتون متوجه میشین. طوری ببافین که ببینید بافت توی یک خط صاف قرار بگیره. خب این قسمت ها رو من بافت میزنم تا برسم به اینجا. اینجا باید بافته بشه و برسیم به این قسمت ها که نخ اضافه داریم. خب من اینجا رو بافتم. ببینید باید بافت شما هم به همین صورت تمیز و قشنگ در بیاد. این قسمت ها که خب پایه کوتاه داریم، از همینجا شروع به بافت میکنیم. برای اینکه حالا بافت ما جمع نشه میایم روی اولین پایه از اینجا و این 2 تا پایه کنار هم میبافیم که بافت ما زاویه دار یا گوشه دار بشه. خب روی مابقی پایه ها هر کدوم یه دونه قلاب زیر 2 تا رشته نخ باید بره یا زیر 2 تا گندمیا باید بره. خب اینجاهایی که نخ داریم، من یه خونه رو هم ببافم. ببینید اینجا اولین پایه ما هست. میام این رو هم 2 تا میبافم، 1 2 که بافتم از اینجا زاویه دار و گوشه دار بشه. حالا از اینجایی که نخ رو قطع کردین، ببینید نخ رو با دست بکشین که یه کمی این سفت بشه، باز نشه. میایم از اینجا، از نکنید اینجا که یه سوراخی توی بافت میبینیم، یه ذره پایینتر یه رشته نخ هست. میبینید قلاب رو زیر این رشته نخ میبریم و پایه کوتاه میبافیم. الان اینجا 3 تا رشته نخ داریم. حالا قلاب رو مثلا میتونیم ببریم وسط این 3 تا و بافت بزنیم، اینطوری که فاصله پایه ها حفظ بشه، خیلی فشرده نباشه، خیلی هم تعداد پایه ها کم نباشه. دوباره به اینجا که رسیدیم به همین صورت این نخهای اضافه رو ببینید نگه دارین و همزمان با پایه هاتون ببافین. الان اولین رشته نخ من اینجا بوده، این رو من بافتم، دیگه نمیخوام زیاد ببافم، پس یک کوچولو قیچی میکنم که کوتاه‌تر بشه. خب این رشته نخ دومم هست، این رو نگه میدارم تا اینجا میبافم، یعنی تا برسه به این رشته نخ سومی. اولی هم که دیگه پنهان میشه دیگه. ببینید به این صورت. فقط حتما بکشین این رشته های نخ رو که بافتتون سفت بشه، جمع بشه، بعد با یک کوتاه بزنین. خب الان یه پایه دیگه میبافم، میام رشته نخم رو نکنید الان چند تا رشته نخ ما اینجا داریم. خب اگر بخوام همه اینا رو بیارم توی بافت این قسمت ها برجسته میشه. میام اونی که دومی بوده رو قیچی میکنم. بهش گفتم بدونم پایه دومم کدوم هست. این نخ دومم ببینید این هست. خب حواسم به این هست. نخ بلنده. خب حالا اینجاها رو میبافم، میام این رو قیچی میکنم، یه ذره قیچی میکنم، بعد مابقی رو میبافم. ببینید حتما نخ رو باید بکشین، نخ رو بکشین که سوراخ‌های روی بافتتون ایجاد نشه. خب من الان میام این دوتا رو قیچی میکنم، این دوتا رو با
این پایه یه دفعه میبافم. حالا این رشته نخم رو میکشم میارم به سمت پایین و از اینجاها این رو میبافم. به این صورت میتونید یه ذره برگردین به سمت بافت، طوری ببافین که ببینید سوراخ نیفته روی بافتتون. بعد این میشه بافت این قسمت ها که نخها پنهان میشه و بافت ما قطعا هم تمیزتر در میاد. خب الان دوباره این دوتا رو قیچی میکنم. ببینید من اگه بخوام اینجا ببافم خب روی بافتم سوراخ میفته دیگه، میام یه ذره پایین‌تر یه رشته نخ از اینجا میگیرم بعد این رو میبافم که حداقل این سوراخ خیلی بزرگ نشه توی بافتم. خب این قسمت ها به این صورت بافته میشه دیگه. من الان رسیدم به قسمت های آخر. حالا اینجا رو من بهتون نشون میدم، بعد نگاه کنید بافت تمیز در میاد. از سمت داخل هم میبینید ما نخ اضافه دیگه نداریم. حتما این رشته های نخ رو بکشین این پایه هایی که خیلی باز میمونه یه ذره بسته تر بشه، بعد ببافین اینجاها رو. خب من الان این رشته و این رو قیچی میکنم. خب الان دیگه رسیدم به اینجا دیگه بافت ساده است. ببینید یه دونه از کنار همین میبافم، ما بقیه پایه ها دیگه سر جای خودش دیگه. نخ اضافه رو هم دیگه میارم توی بافت که کارم کاملا سفت بشه. بهتون نشون بدم یه قسمتی که بافتم رو به چه صورتی در میاد. ببینید دو طرف روی هم قرار گرفته. اینجا قسمت بالای کار ما هست و کاملا تمیز و خوشگل در میاد. این دورگیری نهایی کار ما هست که حتما این رو باید انجام بدیم، چون نخهای اضافه رو هم پنهان میکنیم و کار ما تمیز در میاد. خب الان من اینجاها رو بافتم. اینجا دیگه ساده است دیگه. از اینجا پایه میگیرم میبافم. این قسمت هم به همین صورت. بعد میرسم به اینجایی که دوباره نخ اضافه دارم. این نخ اضافه از اینجا که بافتم دقیق مثل همینجا هست. مثل همینجا دوباره این قسمت رو هم ببافیم تا برسیم به اینجا که سر رجمون بوده. خب من دور رو پایه کوتاه بافتم، رسیدم به سر رج. اینجا نخم رو قیچی میکنم. ببینید اولین پایه ما اینجا بوده. برمیگردم از سمت داخل کیف قلاب رو میبرم زیر این دوتا گندمی، نخ رو جلوی قلابم گیر میدم و میکشونم به سمت داخل کیف. بعد از سمت داخل هم لابلای یکی دو تا از این خونه ها این رو رد میکنم. اگر با مکرمه بافت زدین، با رافیای تابیده اگر بافت زدین، سر نخ باز میشه، تبدیل به دو تا رشته نخ میشه. نخ رو بچرخونین، بپیچین، باز بشه، دو تا رو گره بزنین به هم و کلا اضافهش رو قیچی کنین. این رو هم تا چند مرحله از لابلای این خونه ها رد کنید، بعد اضافهش رو قیچی کنید. خب برای بند کیف من از این بندهای چرمی استفاده میکنم که از این قسمت از این حلقه های آسان بازشو داره و این خیلی راحت روی کیف وصل میشه. اگر از این مدل میخواین استفاده کنید، ببینید این به این حالت باز میشه و روی بافت قرار میگیره. دقت کنید که خیلی لبه قرار ندید، یه ذره بیاریم پایین تر و از اینجا روی بافتتون وصل کنید. مثلا اگر رافیا هست حتما دو سه تا خونه بیاین به سمت پایین‌تر که نخ پاره نشه. این یک طرف رو هم به همین صورت از این قسمت ما وصل می‌کنیم. اگر حالا بندهای استفاده می‌کنید که از این قسمت پایینش جای دوخت داره، شما بند رو از این قسمت، یعنی اینجا که چند 9 تا پایه داشتیم، نکنه از اینجا باید روی بافت قرار بدین. از این طرف بهتون نشون بدم. به این حالت روی بافت قرار میده، اینا جای دوخت داره. بعد از اینجا حالا با نخ همرنگ کیفتون، نخ خیاطی یا نخی که باش کیف رو بافتین، این رو داخل سوزن پلاستیکی میکشین و قسمت های چرم رو روی کیفتون میدوزین.
اگر هم احیانا بخوایم بندی براش ببافین، میتونید بند پای کوتاه ببافین به صورت رفت و برگشت، ولی قبل از اینکه دورگیری رو انجام بدیم باید اون مدل بند رو ببافین. یعنی زمانی که شما دو طرف کار رو بافتین، برای بافتن بند از همین قسمت بالا تعداد پایه هایی که دارین، حالا مثلا 7 تا 8 تا یا 9 تا پایه‌ای که دارین، این رو به صورت رفت و برگشت میبافین. یعنی رج رفت رو که بافتین، مثلا 8 تا پایه دارین، 8 تا پایه رو میبافین، یک زنجیره میزنین، دوباره کار رو میچرخونین، شروع میکنین 8 تا رو دوباره از این طرف میبافین، به صورت رفت و برگشت بافته میشه. باید تا اندازه مثلا نصف این بند بافته بشه، یعنی از دو طرف باید نصف بافته بشه، بعد از قسمت بالا دو طرف بند باید به هم وصل بشه. ولی خب کلا عکس اصلی کیف بند چرم داره، چون حالا کفی به چرم کار شده، بهتره که بند هم چرم کار بشه که کارتون شیک‌تر و قشنگ‌تر در بیاد. برای آستر کشی من یه روش خیلی ساده و راحت آموزش دادم. یه آستر کیسه‌ای باید بدوزین که فیلم آموزشش رو قسمت بالای صفحه الان میتونید نگاه کنید، بزنید اون قسمت، خیلی راحت وارد فیلم آموزشی میشین. یه آستر کیسه‌ای میدوزین که روش آستر کشی رو هم گفتم، و دوخت زیپ روی آستر. زمانی هم که تکمیلش کردین داخل کیف قرار میدین. ببینید از این قسمت گوشه، اینجا که لبه بافت هست برای درب کیف در نظر گرفتیم، آستر رو از این قسمت گوشه به این صورت لب به لب بافت قرار میدین و با کوک های ریز این قسمت زیپ رو به کیف میدوزین. دقت کنید که زیپ خیلی بالا قرار نگیره، یک مقدار پایین تر از لبه این قسمت که برای درب کیفمون در نظر گرفتیم. خب این هم از آموزش این کیف خوشگلمون. یکی و خیلی جالب و شیکی هست، یک پترن خیلی متفاوتی داره که شما میتونید با این یادگیری این پترن هر سایز کیفی که مد نظرتون هست رو ببافین.